سلام، من محمود ولیزاده‌ام، مدیر پروژه شرکت. 1 سال و 6 ماه دارم توی شرکت کار میکنم و خیلی خوشحالم از اینکه با شرکت پیام‌رسان فوق دارم همکاری میکنم. سلام، من مجید کاظمی‌زاده هستم، دیولپر دیوانم. الان حدود 1 سال که اینجا کار میکنم و از موضوع خوشحالم. خب آقای ولیزاده و آقای کاظمی عزیز، خیلی خوش اومدید. امروز یه مصاحبه‌ای داریم باهاتون. مصاحبه ماهیتش فان هستش و چند تا سوالم در کنارش هست. بخش اول این مصاحبه با سوالات 5 ثانیه‌ای شروع میشه. یعنی من هر سوالی از شما میپرسم 5 ثانیه مهلت دارید که سریع بهش جواب بدید. خب الان آماده هستید شروع کنیم؟ بله بفرمایید. بفرمایید. از محصولات شرکت رو نام ببرید. کاراد اجبان سیارم. کاراد اجبان حضوریات. اسم 3 تا از رفیقای صمیمی تو شرکت رو بگو. مجید کاظمی، آقای رحیمی، آقای محمد فریدونی. شهریار داوودی، آقای فریدونی، آقای ولیزاده. بختیه جایزه من. 3 تا از آپشن‌های شرکت محل کارت رو بگو. کی اول باید بگه؟ شما. من میگم فوتبال هستی، پینگ پونگ نداریم، این ایکس باکس و آپشن بعدی اون سرویس. فوتبال هستی، قهوه، بعد دیگه و فیفا. یک بازی پرطرفدار تو شرکت نام ببر. فوتبال هستی. فیفا. یه شغل سخت تو شرکت رو نام ببر و چرا؟ من فکر کنم شغل سختمون کارهایی که آقای اقیانوسی بنده خدا زحمتایی که میکشه، چای میاره، حالا خام خفوری بنده خدا هم هستش که تلاش میکنه، همیشه کار میکنه اونجا، زحمت میکشه. غیر از آقای اقیانوسی پشتیبانی هم خیلی به نظر من کار سختیه، چون همش باید ارتباط برنامه که برنامه‌نویسیم ارتباط گرفتن با بقیه خود سخت داره. مثلا فکر می‌کنم کار پشتیبانی اینا خیلی سخت میشه چون باید با مشتری صحبت کنیم. خیلی عالی. خب این بخش از مسابقه‌مون میرسه به سوالات شخصی. حالا که نظر خودتون رو راجع به این سوالی که میپرسم بگید. چرا برنامه‌نویس شدی؟ ببین من کلا برنامه‌نویسی رو دوست دارم. اصلا کلا این چی میگم، به مانیتور میگن جادویی، نمیدونم چی اصلا واقعا برای من یه جادوه. پشت مانیتور که میشینم کلا مسحور سر میشم دیگه. بعد تصمیمم کلا این بود که بشم یه مهندس کامپیوتر که شدم برنامه‌نویس. در حال بعضی وقت آدم یه اشتباهی میکنه. چه اشتباهی؟ نه من کلا حل کردن پازل دوست دارم. برنامه‌نویسی هم که میگم مثل یه پازل که پشت سر هم میچینیم اینجا. خب دوست داری با اونی که اولین بار کیبورد رو داد دستت چیکار کنی؟ دوست داری کیبورد رو داد دستم دستش درد نکنه، دستشو ببوسم. متاسفانه من خودم برداشتم. تا حالا خواب شرکت رو دیدی؟ تا حالا خواب شرکت رو دیدی؟ من ندیدم. من کلا خواب نمیبینم، کم خواب. آره من یه بار خواب دیدم. یه مسئله بود خیلی سنگین بود، بهم داده بودن، یه ماه بود روش بودم و نمیتونستم حلش کنم. تو خواب حل کردم، اومدم بلند شدم نوشتمش اون موقع و حل شد. اگر قول چراغ جادو بیاد پیشتون و میتونه 3 تا آرزوی شما رو برآورده کنه، اون 3 تا آرزو چی بود؟ قول چراغ جادو میومد میگفت 3 تا آرزو میخواد برآورده کنه. بگم احساسیش نمیخوام بکنم، ولی دوست دارم بگم که سلامتی بده به همه دوستام و خانواده و رفیقام. یعنی هیچ وقت اینا مریض نشن. اصلا دوست ندارم که دوستام اینا یکیشون یا اتفاق بعدی براشون کلا نیفته، همیشه شاد باشن. شادی آرزو میکنم،
اینا آرزوهای احساسی شدن. ولی دوست دارم همشون شاد باشن. دوستم وقتی میرم توی جمعی همه شاد باشن. خب 2 تا شد. سومی رو بذار فکر کنم، تو بگو. من 3 تا آرزو اینو باطل نامرد. آرزوش خوب بود. آرزو آخرش باطل بود. این دوتاش به نفع همه جهان بود. آرزو میکنم که اول اینکه بزرگتره بالا سرمون باشن که یه خود نشدنی، ولی خب میشه که مدت بیشتری بالا سرمون باشن. و اینکه خب پول از همه چی میلیاردها تومان پول به دست بیارم. این دومیش بود. سومی هم که مردم حالشون خوب باشه. آرزو میکنم که دست به سنگ بزنم طلا بشه. خب هر وقت دست به سنگ بزنم طلا بشه. آرزو میکنم دیگه که هرچی این گفتش باطل. بعد از اینکه طلا شد برمیگرده به سنگ. اگر میتونستی با یه شخصیت تو شرکت بری بیرون شام بخوری، اون کی بود؟ مجید. ولیزاده و شهریار. آره مجید و شهریار، خانم غفوریان. حالا میرسیم به میم‌هایی که مخصوص برنامه نویساست. اینا رو ازتون میپرسیم. یکی از راه‌های پولدار شدن به روش شی‌گرایی چیه؟ راه دیدی. راه پولدار شدن به روش شی‌گرایی، شاید شیء نگرایی، مثلا شیء رو زیاد بگرایی، گرایش نداشته باشی شاید مثلا. خیلی اصلا خیلی شیء بگرایی، شیء نگرایی. راست میگه، مانی اووررایت کنی. ارث بری نزدیک بودی. چرا توسعه دهنده های SQL بالاترین نرخ طلاق رو دارن؟ توسعه دهنده های SQL سلکت نمیکنن، نمیدونم سلکتشون خرابه. هندشون ور میشه، ورشون ور ندارن شاید. نه ور دارن، ودینگ ندارن شاید. برای اینکه اونها روابط یک به چند دارن. چند به چند میدونی چرا بعضی از برنامه‌نویسا سیگار میکشن؟ با اینکه روی پاکت اخطار سلامتی زده. زودتر از دست کودک. برنامه‌نویسا سیگار میکشن با اینکه روی پاکت زده سلامتی اخطار زده. مثلا کلا وارنینگ و ارور و اینا برای برنامه‌نویسا ایگنور میکنن. دقیقاً چون برنامه‌نویسا به اختلافات توجه نمیکنن. آره دیدی داشت؟ خب من از برنامه‌نویسا که توجه میکنم. کدای من ببینی اصلا وارنینگ نداره. بابا خفن. آره راست همش اروره. کدا وارنینگ نداره، پر اروره. برو اومدی مزاحم نشه، ما اینجا داریم زحمت میکشیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. 3 تا صلوات نذر کردم مصاحبه‌مون خوب بشه. خب غفور ای نامد جواب منو دوزید. دوست من رانندگیم خیلی خوبه. دروغ میگه. به جون خودم من باش رفتم 2-3 بار سکته زدم. 2-3 خوب نه بابا. مسیریابیم هم خوبه. آره مسیر رو آرش مسیر خوب پیدا. آرش شانسی البته.